شراب نوشیدنی که هزاران سال با بشریت همراهه. اینجا مایورکا مزرعه خانوادگی بودگا ریباس که بیش از 300 سال به تولید شراب توی این مزرعه مشغول هستن. اومدیم اینجا که در خلال توری که این خانواده برای ما برگزار میکنه و مراحل تولید شراب رو به ما نشون میده به این نوشیدنی بپردازیم، به تاریخچش بپردازیم و به فرهنگی که این شراب با خودش آورده و در طول سالیان در این منطقه گسترش داده. با ما همراه باشید. ریباس یه مزرعه خانوادگیه که پدرو کوبرا ریباس توی 1711 این مزرعه رو در کنار خونه‌ای که خانواده‌اش تو اون زندگی می‌کردن بنیان گذاشته. این مزرعه 3 محصول عمده داشته که زیتون، گندم بوده و بعد از اون شراب بهش اضافه میشه. در واقع تاکستانی در کنارش ایجاد میشه و بعد از اون کارخونه یا در واقع کارگاه کوچیکی برای درست کردن شراب در اون شروع میشه و این آغاز داستانیه که در واقع آغاز صنعتیه که 10 نسل تا امروز ادامه پیدا میکنه. در بخش ورودی این مزرعه یک فروشگاه قرار داره که بیش از 10 نوع شرابی که در این مزرعه تولید میشه رو اونجا به فروش میرسونن و در کنار اون یک حیاط بسیار دلباز و زیبا وجود داره که اگر شما میل داشته باشین که توی این حیاط بشینید و جرعه‌ای از این شراب رو بنوشید، این امکان برای شما در اونجا مهیاست. برای آغاز گردش ما در این مزرعه شراب باید کمی منتظر راهنمامون میموندیم. ما هم از این فرصت استفاده کردیم و نگاهی به فروشگاه این مزرعه انداختیم. در ابتدای گردش ما در این مجموعه شرابسازی، راهنمای ما که خودش از کارمندان این مجموعه است برای ما توضیح داد که در سال 1711 چگونه پدرو ریباس این کارخونه رو در پای کوههای ترامونتانا در مایورکا بنیان گذاشت، جایی که 3 قرن بعد همچنان در اون شراب ساخته میشه. متئو ریباس بعد از پدرش پدرو این مجموعه رو به ارث میبره و کارخونه تولید زیتون در سال 1774 رو به این مجموعه اضافه میکنه و همچنین یک خانه بزرگ خانوادگی رو که در پشت راهنمامون میبینید در سال 1776 در اینجا میسازه. این مزرعه بعد از حدود 3 قرن به طور مستقیم به دست فرزندان و نوه‌های پدرو و ماتئو نرسیده، بلکه در طول این 300 سال و در نسل‌های مختلف گاهی به جای اینکه مزرعه به فرزندان نسل قبل به ارث برسه به برادرزاده ها واگذار شده، به این معنی که وارثین امروز دقیقاً فرزندان پدرو و متئو نیستن اما همه از یک خانواده هستن و در آخرین و در 10مین نسلی که اداره این مزرعه رو به عهده گرفته آراسلی و خاویر ریباس هستن که از سال 2004 اداره این مجموعه رو به دست گرفتن. ما بازدیدمون رو از مراحل مختلف تولید شراب در این مزرعه شروع می‌کنیم و پس از دیدن محل نگهداری شراب‌ها به حیاط خانه بسیار زیبای خانواده ریباس میریم و در اونجا چند نمونه از شراب‌های تولیدی این مزرعه رو تست خواهیم کرد. با ما همراه باشید.
خانواده ریباس در این مجموعه برای تولید شرابهاشون به شکل عمده از 2 گونه تاک و یا انگور به نامهای مونتنگرو و پرنسا بلانک استفاده میکنن که بومی جزیره مایورکا هستن و تنها تو این جزیره و با شرایط آب و هوایی و خاک این منطقه است که رشد میکنن. این بخش عمده ای از محصولاتشون رو تشکیل میده، اما یه بخشی از محصولاتشون هم تاک و انگور شیراز هست که لازم به ذکره که این عنوان اگرچه عنوان ایرانی به نظر میرسه، اما در بین تولید کننده های شراب تنها به عنوان نام یک گونه تاک و یک نوع انگور شناخته میشه و حداقل در بین اونها ارتباطی بین این گونه تاک و شهر شیراز وجود نداره. البته ریشه های تاریخیش حقیقتاً نامشخصه. در این سالن 2 گونه مخزن وجود داره. یکی مخازن قدیمی تر که در ابتدای تأسیس این کارگاه از اونها استفاده می شده و روش سنتی تخمیر انگوره، و مخازن جدیدتر که با شکل استیلشون در پشت سر راهنمای ما قابل مشاهده است. پس از چیدن انگورها اونها رو به همراه پوست در این مخازن میریزن. نکته مهم در این پروسه اینه که باید توجه بکنیم که برای تولید شراب قرمز که در این سالن اتفاق میفته باید شراب به همراه پوست انگور وارد این مخازن بشه و در اونجا تخمیر بشه و به اصطلاح پروسه فرمنتیشن انجام بشه. در این رنگ شراب محصول تماس این آب انگور با پوست شرابه که در نهایت یک پروسه شیمیایی از قند موجود درون انگورها الکلی استحصال میشه که باعث تبدیل شدن آب انگور به شرابه. پس از بازدید از این بخش به همراه راهنمامون به سمت ساختمان جدیدی میریم که در اون پروسه تخمیر و فرمنتیشن شراب‌های سفید و همچنین شراب روزه یا شراب گلی انجام میشه. این ساختمون طی 4 یا 5 سال گذشته ساخته شده و به دلیل وجود یک انبار شراب زیبا در زیر زمینش هم معروفه که شما رو دعوت میکنم به دیدنش. 1, 2, 3, 4. همونجوری که اشاره کردم در این ساختمون 2 محصول شراب سفید و شراب روزه یا شراب گلی تولید میشن و مهمترین تفاوت پروسه تولید این 2 شراب با شراب قرمز مدت زمان تماس آب انگور با پوست انگوره. در پروسه تخمیر شراب قرمز مدت زمان تماس آب انگور با پوست انگور چیزی نزدیک به 2 هفته است و برای شراب گلی یا شراب روزه این مدت تنها 2 یا 3 ساعته و در شراب سفید اساساً هیچ تماسی بین پوست انگور و آب انگور وجود نداره. دلیل وجود مخازن متفاوت با سایزهای متوسط در این سالن به جای وجود یک مخزن بسیار بزرگ اینه که گونه‌های مختلف انگور نباید در مخازن یکسانی پروسه تخمیر رو طی کنن. در حقیقت هر کدوم از این مخازن متعلق به یک نوع مخصوص انگوره که در نهایت هم به یک نوع خاص شراب منتهی میشه.
با هم دیگه به زیرزمین این مجموعه میریم که به قول راهنمای ما یک انبار شراب دیدنی و زیباست. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه.